درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. در جلسه گذشته ما موضوع نحوه تحریر دفتر روزنامه رو بررسی کردیم. من تو اون جلسه بهتون به صورت کامل همراه با یک مثال عملی نحوه تحریر دفتر روزنامه از روی فرم سند حسابداری رو بهتون آموزش دادم. اگه ندیدیدش پیشنهاد میکنم برگردید و این قسمت رو هم ببینید. اما این جلسه ما در قسمت 7 فصل 4 دوره حسابداری مقدماتی در این بخش از فصلمون هستیم و موضوع این جلسه ما موضوع دفتر کل چیسته. در واقع اگه به روندی که تا الان طی کردیم توجه کنید، من در ابتدای کار بهتون موضوع رویدادهای مالی رو آموزش دادم که چی هستش، چه ویژگی‌هایی داره. بعد با هم دیگه رفتیم فرم سند حسابداری رو بررسی کردیم و نحوه ثبت سند حسابداری، بعد دفتر کل و نحوه تحریر دفتر روزنامه و نحوه تحریر دفتر روزنامه رو با هم دیگه دیدیم. حالا در این جلسه رسیدیم به موضوع دفتر کل تا این چرخه حسابداری و چرخه ثبت اسناد در حسابداری رو با هم بتونیم کامل کنیم. قبل از هر چیز یه تعریفی از دفتر کل داشته باشیم. یه تعریف خیلی کوتاهی که من براتون آماده کردم تا بیس ذهنی شما، اون پایه ذهنی شما از دفتر کل شکل بگیره. چیزی که من تحقیق کردم و در سایت‌های مختلف و در واقع منابع آموزشی و کتب مختلف دیدم و در نهایت به یه چکیده و خلاصه‌ای رسیدم، این جمله خیلی کوتاهه که دفتر کل رو میاد معرفی میکنه. در واقع میگه دفتر کل وظیفه مرتب سازی و سازماندهی و طبقه بندی اسناد رو داره و با کمک دفتر کل ماندگیری از حساب‌ها به راحتی قابل انجامه. ببینید، اگه برگردیم به منطق اصلی و دلیل اصلی وجود حسابداری که همون گزارشگیریه، در واقع دفتر کل رو برای ما بابت این به وجود آوردن که ما در یک مرحله بیایم اسنادمون رو ثبت کنیم، بعد وارد دفتر روزنامه کنیم، بعد از دفتر روزنامه وارد دفتر کل کنیم تا در این چرخه‌ای که داره رویدادها طی میکنه هم یک سری اشتباهاتش در بیاد، همین که در ابعاد مختلف کسب و کارمون بتونیم یه سری گزارش‌ها رو بگیریم. یعنی اگه به خودی خود به دفتر روزنامه به دفتر کل بخوایم نگاه کنیم، دفتر کل جدای از این که یه سری دردسرهای تحریر و یه سری داستانا برامون داره، به خودی خود خیلی کاربردی و به درد بخورم هست. هرچند این به درد بخور بودنش برای قدیمه، برای زمانی که ما از نرم افزارهای حسابداری استفاده نمی کردیم و جایی رو نداشتیم که ازش گزارش بگیریم، ناچارن می اومدیم دفاترمون رو می نوشتیم و از روی دفاتر گزارشامون رو می گرفتیم. ولی الان که دیگه نرم افزار هستش، این در واقع منطق و اون چیزی که دفتر کل قدیم داشته و ما یه سری گزارشات رو میداده الان دیگه نداره. ولی باز همچنان ملزم هستیم طبق قانون که دفاتر کلمون رو هم تحریر بکنیم. پس دفتر کل وظیفه سازماندهی و مرتب سازی و طبقه بندی رو داره. یه تعریف هم توی ماده 8 قانون تجارت در رابطه با دفتر کل هست که میگه دفتر کل دفتری است که تاجر باید کلیه معاملات را لااقل هفته یک مرتبه از دفتر روزنامه استخراج و انواع مختلفه آن را تشخیص و جدا کرده و هر نوعی را در صفحه مخصوصی در آن دفتر به صورت خلاصه ثبت کند. حالا جدای از این که این یه تعریفی از دفتر کل در قانون ماده 8 قانون تجارت، در واقع اومده نحوه انجامش رو بیشتر روش تمرکز کرده که تاجر باید هفته یه بار اینا رو از دفتر روزنامه ببره رو دفتر کل و تو صفحه مخصوص خودش بنویسه. شاید الان این جمله رو بخونید خیلی متوجهش نشید، ولی در ادامه حتما بهتون توضیح میدم. خب بریم اسلاید بعدی. اسلاید بعدی در رابطه با فرم دفتر کل اومده تمرکز کرده. مثل دفتر روزنامه اول میخوام فرم دفتر کل رو هم بهتون نشون بدم. بچه‌ها دفاتر کل تقریبا این شکلی هن. یعنی یه دفتری هن که جلدشون این شکلیه، روش نمیشه دفتر کل. من مدل دیگه ای ندیدم ولی ممکنه رنگای مختلف داشته باشه. اما فرم دفتر کل چجوریه؟ ببینید اگه این دفتر رو بازش کنین توش یه سری برگه های این شکلی داره که دونه دونه میخوام اینا رو براتون شرح بدم.
ممکنه بعضی جا این شکلی هم ببینید، ولی فرم اصلی و عرفی که وجود داره همین شکل قبلی این شکلیه، ولی مثلا اگه این شکلی باشه هم اشتباه نیست. ولی شما مثلا دفتر کل و دفتر روزنامه رو بعد از سامانه ثبت شرکت ها درخواست بکنید، چیزی که اونا میفرستن برگه هاش این شکلیه و توی برگه هایی به این شکل باید تحریر بکنید، مثلا این شکلی نیستش. ولی خب اینم یه فرم ساده تره برای اینکه قابل فهم تر بشه فرم دفتر کل چه شکلیه. اسلاید بعدی در رابطه با اجزای دفتر کل داره به ما توضیح میده. در واقع میخوام براتون اجزای دفتر کل رو هم معرفی کنم. یه شکلی رو من داخل پاورپوینت ترسیم کردم به این شکل و میخوام طی همین شکل بهتون اجزای دفتر کل رو معرفی کنم. ببینید دفتر کل رو که حالا این شکلی بود، ولی اگه بخوایم ساده تر طراحیش بکنیم یه شکل این شکلی میشه. اگه اینو بخوام در نظر بگیریم، میخوام معرفی کنم بهتون بگم که هر کدوم از این اجزا نقششون چیه. ببینید در ابتدای کار یه نکته‌ای که در دفتر کل وجود داره مثل دفتر روزنامه نیست. یعنی ما دفتر روزنامه رو باز میکنیم و تمامی رویدادها رو به ترتیب تاریخ از صفحه اول می‌نویسیم تا صفحه آخر بدون اینکه به نکته خاصی توجه بکنیم. عیناً هم رویدادها رو از سند حسابداری به ترتیب تاریخ مرتب می‌کنیم و می‌نویسیم. ولی در دفتر کل تفاوتی که وجود داره اینه که ما هر حساب رو میایم جدا میکنیم، یعنی نمیایم همه رو همینطوری به ترتیب رویداد به ترتیب تاریخ توی صفحاتش بنویسیم. دفتر کلی که باز میکنیم از صفحه اولش میایم دونه دونه به هر حساب کلمون در واقع کدینگ حسابداری که داریم یه صفحه اختصاص میدیم. و منظورم از یک صفحه یک عدد صفحه نیست. ممکنه مثلا یه حسابی گردش بالایی داشته باشه و نیاز به صفحات بیشتری داشته باشه، خب میایم بهش مثلا 10 صفحه اختصاص میدیم، 20 صفحه اختصاص میدیم. ولی به هر حال میایم به هر کدوم از صفحاتمون صفحه اختصاصی خودشو میدیم و هیچ دوتا حسابی نمیتونه در یک صفحه قرار بگیره. دفتر کلی که باز بکنیم معمولاً هم میان به ترتیب حسابهای ترازنامه می نویسن. حالا شاید بگین ترازنامه چیه، بعدا متوجهش میشیم، ولی به ترتیب حسابهایی که در ترازنامه و بعد حسابهای درآمدی و هزینه وجود داره میان. این بالا اینجایی که الان میبینید قرمز شده عنوان حسابا رو می نویسن. مثلا اینجا از موجودی نقد و بانک اومده شروع کرده، گفته که خب صفحه اول من بشه موجودی نقد و بانک، مثلا 10 صفحه براش جا میذاره. تو صفحه 11 می نویسه مثلا دارایی‌های، می نویسه مثلا حساب‌های دریافتنی تجاری، مثلا 5 صفحه جا میذاره. بعد صفحه بعد می نویسه حساب‌های مثلا سایر حساب‌های دریافتنی غیر تجاری. و اون 10 صفحه‌ای که اختصاص میده به موجودی نقد و بانک عین 10 صفحه‌ش اون بالاش باید بنویسه حتما موجودی نقد و بانک، اینجوری نباشه که خالی بذاره. حالا که این کارو کرد، بذارید بقیه اجزا رو بهتون معرفی کنم، بعدن تو تحریر دفاتر متوجهش میشید. الان خیلی احساس میکنم زیاد دارم توضیح میدم. پس ما میایم چیکار میکنیم؟ دفتر کلی که باز میکنیم اون بالا حساب موجودی نقد و بانکمون رو مثلا بهش اختصاص دادیم و مینویسیم. بخش بعدی خب عنوان دفتر کلی که خودش نوشته شده، ما کار خاصی باش نداریم. بخش بعدی صفحه دفترمونه که این صفحه در واقع دونه دونه میره بالا دیگه، مثل کتاب میمونه. از صفحه 1 شروع میشه همینطوری تا مثلا اگه 50 برگی باشه تا 50 میره، اگه 100 برگی باشه تا 100 میره، اگه 200 برگی باشه تا 200 میره. بخش بعدی شماره سنده، همون شماره سند حسابداریمونه که اینجا هم میایم از دفتر روزنامه دفتر کل انتقال میدیم. تاریخ رویدادمون رو می‌نویسیم، شرح رویداد یا همون عنوان حساب کلمون رو می‌نویسیم که حالا نکته داره بعداً بهتون میگم. عطفم داره که این عطفه در واقع شماره صفحه دفتر روزنامه است که میشه عطف دفتر کل ماه که توی تحریر دفاتر بهتون میگم، صرفا حالا تو ذهنتون باشه. خب رویداد مالی ما یا بدهکار یا بستانکاره، میایم در بخش بدهکار بستانکار پر میکنیم. تفاوتی که داره 2 تا ستون تشخیص و مانده است. این 2 تا ستون چیه؟ این 2 تا ستون در واقع تفاوت دفتر کل و دفتر روزنامه است، یکی از تفاوتاش، نگه تنها تفاوتش. و ما در دفتر کل وقتی داریم تحریر میکنیم هر سطر رو جلوش یه مانده هم مینویسیم. باز تو تحریر میگم اینو بهتون، ولی
یه مانده می نویسیم و تشخیص اون مانده، اینکه بدهکاره یا بستانکاره، هم تو این ستون نوشته میشه. تشخیصش اینجاست، ماندهش اینجاست. در نهایت این میشه فرم دفتر کلمون. خیلی توضیحات تا اینجا شاید به درد بخور نبوده و صرفا یه مقدمه ای بوده از دفتر کل، اینکه شما بیشتر هدف این بود با فرمش اول آشنا بشین، بعد از اینکه با فرمش آشنا شدیم بریم سراغ اصل ماجرا و تحریرش. اما در اسلاید بعدی من اجازه بدید یه تبلیغاتی هم از مجموعه حساب تویوب براتون انجام بدم. تبلیغاتی که حالا نمیشه گفت، بیشتر معرفی وبسایت حساب تویوب. اگه شما تا الان دوره‌های حساب تویوب دیدین و خوشتون اومده، این قسمت خیلی به دردتون میخوره، چون در آینده مثلا شاید نیاز داشته باشین دوره‌های دیگر هم ببینین، نمیدونین از کجا پیدا کنید. اینجا بهتون میگم که چیکار بکنید. میخوام یه چند لحظه از پاورپوینتم خارج بشم و وارد گوگل بشم. بچه‌ها تو گوگل اگه اسم فارسی حساب تویوب رو تایپ بکنین و اینجا سرچ رو بزنید، گوگل شما رو مستقیم میاره رو وبسایت حساب تویوب. وارد وبسایت که بشید، این شمایل حساب تویوب، شمایلش امروز این شکلیه. حالا شاید مثلا شما یک سال دیگه، یک ماه دیگه بیاید یه ذره متفاوت تر باشه. و اینجا ما در حساب تویوب صفحه اولشه، مثلا یه بخشی داریم دوره‌های مقدماتی، یه بخشی داریم دوره‌های پیشرفته. و مثلا در دوره‌های مقدماتی ما الان یه دوره مقدماتی حسابداری داریم، همین دوره‌ای هست که دارید تماشا می‌کنید. یه دوره مالیات داریم. الان که من دارم این ویدیو رو میگیرم هنوز دوره مالیات آماده نشده، ولی بعد از اینکه دوره حسابداری تموم بشه میرم سراغ دوره مالیات. و برای این دوره مالیات مخصوص حسابداراست، یعنی تقریبا اون چیزایی که شما نیاز دارید برای مالیات، نه که همه چیزو، ولی به هر حال مالیات یه موضوع یکم پیچیده. من سعی کردم یه دوره رایگان براتون ضبط بکنم تا شمایی که علاقه دارید و نیاز دارید میخواید مالیات آموزش ببینید، حداقل از طریق یه دوره رایگان بتونید اون به اصطلاح میگن گلیمتون رو عذاب بکشید بیرون، به این شکل بتونید عمل کنید و هزینه‌ای هم پرداخت نکنید. و این دوره هم قراره بعد از حسابداری ضبط بشه، هنوز ضبط نشده. بچه‌ها این بالا یه بخشی داریم دوره‌های آموزشی. اینجا ببینید مثلا همین دوره حسابداری مقدماتی اینه که من روش برم. اگه مثلا شما همین یه قسمت رو دارین تماشا میکنید، اینجا کل قسمتاش هست، فصل بندی شده، مرتب، قشنگ. ببینید مثلا الان که داریم صحبت میکنیم و من موضوع دفتر کل رو دارم ویدیوشو میگیرم، اینجا زده هنوز منتشر نشده. و شاید شما وقتی دارید اینجا رو میبینید کلی ویدیوی دیگه هم اضافه شده باشه. و مثلا ببینید دوره مالیات رو داریم، همون دوره‌ای که بهتون گفتم، اینم هنوز آماده نشده. دیگه چه دوره‌هایی داریم؟ دوره‌های پیشرفته داریم. این دوره‌ها مثل دوره‌های مقدماتی رایگان نیستن، ولی تخصصی تر میان بحث حسابداری رو آموزش میدن. مثلا برای دوره‌های پیشرفته ما دوره حسابداری بازرگانی داریم، تولیدی داریم، خدماتی داریم، پیمانکاری داریم، حقوق دستمزد، دارایی ثابت، بازرگانی خارجی، حسابداری مالی، حسابداری شعب، حسابداری مدیریت. و اینا هم هنوز آماده نشده، یعنی اگه من روش برم میبینید که میزنه خرید به زودی، هنوز ضبط نشده، ولی همش مربوط به اینه که من این دوره و این دوره رو براتون اول ضبط بکنم، بعد برم سراغ دوره‌های پیشرفته که اگر شما علاقه‌ای داشتید بتونید از دوره‌های پیشرفته هم استفاده کنید. در کل خواستم یه معرفی از سایت انجام بدم، ولی خودتون یه سر به سایت بزنید. صفحات مختلفی وجود داره، مثلا این بخش شبکه‌های اجتماعی مونه، حتما بیایید کانال تلگرام، گروه تلگرام، کانال یوتیوب، اینجا مثلا اینستاگراممون هست، اینا رو فالو بکنید. به هر حال اوایل کار مجموعه است. من این ویدیو رو دارم زمانی میگیرم که تقریبا عمر حساب تویوب 3 ماه ازش میگذره و ویدیوها به مرور داره به وبسایت و مجموعه اضافه میشه. ولی خب شما حتما اگر این ویدیو رو میبینید حتما بیاید به سایت سر بزنید، چون اون موقع احتمالاً کلی سایت فرق کرده و دوره‌های جدیدتری هم اضافه شده، شاید دوره‌های دیگه هم به دردتون بخوره. خب من دیگه بیشتر از این صحبت نمی کنم، بریم سراغ پاورپوینتمون. در بخش معرفی سایت بودیم، حالا بریم سراغ سوالات متداولی که وجود داره. سوال اول میگه برای هر حساب در دفتر کل فقط یک صفحه باید اختصاص داد یا میشه بیشتر اختصاص داد؟
در واقع اینو بهتون جواب دادم. خیر، با توجه به حجم گردش اون حساب میتونیم تعداد صفحات دلخواهی رو به هر حساب اختصاص بدیم. سوال بعدی، اگه مثلا برای حسابی 20 صفحه اختصاص دادیم و اون 20 صفحه تموم شد، باید چیکار کنیم؟ خب اینم سوال خیلی مهمیه. مثلا ما حساب بانکمون جزو حسابای خیلی پرگردشه و برآورد کردیم که 20 صفحه اختصاص بدیم، ولی مثلا تموم شد اون 20 صفحه، باید چیکار کنیم؟ مشکلی نداره. وقتی تموم شد، آخر صفحات دفتر کل یه بخشی داره زده مثلا نقل به صفحه. شما نقل به صفحه رو مثلا از صفحه 1 تا 20 رو اختصاص دادین، صفحه 20 که آخرین صفحه است و دیگه جا نداره، آخرش بنویسید مثلا نقل به صفحه 125. پیوسته نیست ولی ادامه مثلا بانک اونجا میرسه. سعی کنید این اتفاق نیفته، یعنی همون موقع که دارید اختصاص میدید صفحاتو حتما یه حساب کتابی انجام بدید تا این اتفاق نیفته، ولی ناچارن اتفاق میفته دیگه. ما که پیشگو نیستیم دقیقاً بدونیم اون حساب چقدر گردش میخوره. شاید یه اتفاق و رویدادی خیلی گردش خورد و ناچارن ما مجبور شدیم که این کار رو انجام بدیم. مشکلی هم نداره. چرا باید هم دفتر روزنامه هم دفتر کل را تحریر کنیم؟ دلایل این کار چیه؟ خب ببینید، دلایل زیاده و من چند تا از دلایل اصلیشو براتون آوردم. یکی بحث کم شدن اشتباهاته. ببینید، وقتی ما اون چرخه حسابداری یعنی شناسایی و تجزیه و تحلیل رویدادهای مالی رو انجام میدیم، سندهای حسابداری رو ثبت میکنیم یه بار، خب از یه فیلتری عبور کرد، بعد میایم سندهای حسابداری رو دوباره نگاه میکنیم و به دفتر روزنامه انتقال میدیم، باز یه فیلتر دیگه عبور میکنه، یعنی همون چشمی که داریم کنترل میکنیم و انتقال میدیم و بعد از دفتر روزنامه به دفتر کل میبریم، باز دوباره داره از فیلتر بعدی هم عبور میکنه و همینطوری ما اگر اشتباهی انجام داده باشیم متوجهش خواهیم شد. اینه که مثلا 3 بار بخوایم یه موتور ماشینی رو باز کنیم ببندیم، بعد 3 بار کنترلش کنیم، پیچ و مهرهاشو ببینیم صفر کردیم یا نه. خب این باعث میشه که اگه خطایی رخ داده باشه اون خطا رو ما پیدا کنیم دیگه، احتمال پیدا کردنش بیشتره. بازم ممکنه همه این فیلترها رو عبور کنه پیدا نکنیم، ولی به هر حال کمک کننده هست. دومین دلیلش گزارشگیریه در 2 بعد مختلف. بچه‌ها ببینید، حالا اینجا نوشته تو جلسه بعدی بیشتر توضیح خواهیم داد، ولی در کل دفتر روزنامه یه دفتریه که ما رویدادها رو به ترتیب تاریخ می‌نویسیم و به ترتیب تاریخ گزارش می‌گیریم. دفتر کل دفتریه که ما رویدادها رو در صفحه برای هر حساب یه صفحه اختصاص میدیم و در صفحه اختصاصی اون صفحه میایم رویدادها رو مینویسیم که بعداً بیشتر بهتون توضیح میدم و خب اونم خیلی کاربردیه، حالا باز بعداً بهتون توضیح میدم. سومین دلیل و مهمترین دلیلش اینه که ما اگه حتی اشتباه هم نکنیم، گزارشگیری هم نیاز نداشته باشیم، الزام قانونی وجود داره و ناچاریم که بنویسیم. یعنی همون دلیل سوم ما رو مجبور میکنه که ما دفتر کل رو تحریر کنیم. سوال بعدی، انتقال از دفتر روزنامه به دفتر کل تا چه زمانی باید انجام شود؟ بچه‌ها فرصت انتقال به صورت قانونی میگه ما تا تاریخ 15 ماه آینده فرصت داریم، یعنی زمانی که دو دفتر روزنامه تحریر میکنیم تا 15 ماه آینده اون رویداد مهلت داریم تا رویدادها رو از دفتر روزنامه به دفتر کل انتقال بدیم. حالا اینم نکته داره، باز جلسه بعدی حتما بهتون میگم، جلسه بعدی یا جلسات بعدی بهتون حتما اینو توضیح میدم. میگه که اگه از نرم افزار حسابداری مورد تایید استفاده کنیم در تحریر دفتر کل مدت بیشتری خواهیم داشت؟ خیر. ببینید، حالا شاید الان براتون خیلی زوده، من دوست نداشتم وارد این وادی بشم، ولی شما به عنوان حسابدار وقتی برید توی شرکت استخدام بشی، الان دیگه تمامی شرکت‌ها نرم افزار دارن و اگه نرم افزارشون مورد تایید دارایی باشه و به دارایی معرفیش کرده باشن، شما به عنوان حسابدار میتونید یه سری گزارشات قانونی، گزارش که میگم یه سری خروجی اطلاعات اینطوری بگیم، از نرم افزار بگیرید. شما مثلا سند حسابداری تو نرم افزار میزنید و یه سری خروجی داده از نرم افزار دریافت میکنید به نام مثلا گزارش دفتر کل و دفتر روزنامه، و اگه نرم افزارتون مورد تایید دارایی باشه و قبولش بکنه دارایی، شما میتونید دفتر روزنامه رو که 7 روز یه بار باید مینوشیم ماه به ماه بنویسیم و به صورت تجمیعی هم بنویسیم، یعنی در قالب یک سند بنویسیم، به جای اینکه
پوست خودمون رو بکنیم و هر رویداد رو بیایم بنویسیم، تجمیع میشه کل اسناد، میشه یه دونه سند. و اون یه دونه سند، مثلا سندی که میگم سند 2 تا آرتیکل نیست، سندیه که مثلا شاید 50 تا آرتیکل داشته باشه، ولی به هر حال یه سند، ما 30 بار یه چیزی رو تکرار نمی‌کنیم و اونو میایم به صورت تجمیعی در دفتر روزنامه‌مون مینویسیم. ولی دفتر کل باید طبق همون، یعنی روزنامه میشه ماه به ماه، ولی دفتر کل باید تا 15 ماه آینده حتما تکمیل بشه، اونم باز به صورت تجمیعی، یعنی همون دیتاهای دفتر روزنامه که تجمیعی شده رو انتقال بدیم به دفتر کل، خودش یه جورایی داره تجمیعی ثبت میشه. و بخش بعدی میگه درخواست دفاتر را باید در همان سال انجام دهیم. ببینید اینم باز نکته‌ای که داره اینه که تو اولین سال تأسیس شرکت ما میتونیم تو همون سالی که شرکت تأسیس شده تا فرصت 2 ماهه تاریخ بعد از تأسیس بریم تو اون سایت سامانه ثبت شرکت ها درخواست دفاترمون رو بدیم. ولی از سال دوم باید قبل از سال درخواست بدیم، یعنی اولین سال، چون خب شرکت تأسیس شده دیگه، وسط سال وقتی تأسیس شده ما نمیتونیم 6 ماه قبلش که درخواست بدیم، میتونیم همون سال درخواست بدیم. پس اولین سال استثناءً در همان سال جاری. ولی از سال دوم مثلا شما اگه بخواید دفترهای 1402 رو بگیرید، دیگه تو سال 1402 نمیتونید درخواست بدین، باید 1401 برای سال بعدتون رو درخواست بدین که به دستتون برسه، مگر نه ممکنه دفاترتون رد بشه، مشمول جریمه بشید. خیلی هم سختگیرانه است این قانون، حتما توجه کنید. بخش بعدی، نحوه نگارش و تحریر رویدادهای مالی در دفتر کل چجوریه؟ در واقع خب سوالی که پرسیده موضوع جلسه بعدی ماه که میخوام بهش بپردازم. در جلسه بعدی میخوام موضوع نحوه تحریر دفتر کل بگم. این جلسه سعی کردم اول یه ذره شما رو با دفتر کل آشنا کنم. جلسه بعدی میریم سراغ اصل ماجرا و به صورت عملی تحریر دفتر کل رو بر روی رویدادهای مالی که تا الان داشتیم انجام میدیم. بچه‌ها، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزشی حسابداری مقدماتی. این آدرسایی که دارید میبینید، آدرس وبسایت، کانال یوتیوب، اینستاگرام، گروه تلگرام که متعلق به مجموعه حساب تیوب هستن هستش. دعوت میکنم ازتون اگر ویدیوها خوشتون اومد بیایید و کانال یوتیوبمون رو سابسکرایب کنید، ویدیوها رو تماشا کنید. اینستاگرام و گروه تلگرام هم خوشحال میشیم که کنار ما باشید. در آخر اگه ویدیو رو دیدین، اگه جایی براتون جای سوال بود، حتما سوالاتتون رو بپرسین و فراموش نکنید که نظرهای شما باعث دلگرمی ماست. شما رو به خدای بزرگ می سپارم. خدایا رو نگهدارتون.